اینم از لوسپاسیات. تازه کجاشو دیدی؟ از این به بعد بیشتر آشنا میشی. آره میبینم. الان حواسم به استرس توه. یه چیزی بخور حالا. گوشیدم زنگ خورد نمیخواد جواب بدی. تو خودت بعدم چشمات. حس میکنم دیشب درست نخوابیدی. چشمات خیلی خستن. تو از همه چی خبر داری. کاش از همه چیت خبر داشتم. سیب زمینه رو تمومش کن. همه رو که خودت خوردی، هیچی واسه این من یکی رو نذاشتی. جدا برای تو گذاشتم شکم خانوم. من مال خودم رو خوردم. حواست به پشت سرم باشه، یه دفعه اون دوتا از پشت من بیانا. چه میدونم فامیلات کیان؟ بفرما دخترم اومده. کجا رفته بودی؟ خیلی وقت داریم دنبالت میگردیم.